یه شعری داره مهدی جوینی که من اسمش رو گذاشتم درس زندگی. میگه رنج فهمیدن به من آموخت فهمیدن خطاست. روز و شب دائم سؤال از خویش پرسیدن خطاست. مثل مردم بی تفاوت باش و چشمت را ببند. ساده دل در سرزمین کورها دیدن خطاست. تا که میرنجیم انگ زودرنجی میزنند. زود رنجاندن روا و زود رنجیدن خطاست. گاهگاهی پیک‌های لطف را باید شمرد. بی حساب از باده احساس بخشیدن خطاست. مثل باران بودم و این روزها فهمیدم در کویر خشک و بی محصول باریدن خطاست. گاه تلخی‌ها به لطف صبر شیرین می شود. میوه های کال را از شاخه ها چیدن خطاست.